سلام، حالتون چطوره؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. خب اومدیم با بهترین تنظیمات کال آف دیوتی وارزون 2 بر روی پی سی با PS4 و PS5 هیچ فرقی نمیکنه، فقط بعضی از قسمت های پی سی زیادتر داره، ولی من دارم برای PS4 بازا PS5 بازی دارم میگم. این در مورد وارزون 2 اول یه گیم پلی میذارم و بعدش میریم که آموزش رو بذاریم. آموزش بهترین تنظیمات کال آف دیوتی وارزون 2. اگه میخواید پرو پلیر باشید، اگه میخواید بتونید خیلی خوب بازی کنید، باید این تنظیمات رو بچینید و که خیلی خوب بتونید با این تنظیمات بازی کنید و وین های زیادتر و کیل های بهتری بیارید. خب من دیگه خیلی وقتتون رو نمیگیرم، این گیم پلی رو نگاه کنید و بعدش بریم برای آموزش. Enemy UAV overhead. Reinforcements inbound. Watch your death. You have reinforcements inbound. خب اومدیم برای آموزش. شما این تنظیمات رو عین من بچینید، این ستا رو آف بذارید که خیلی ایم گرفتنتون بهتر میشه، جامپاتون خیلی بهتر میشه، موومنتتون خیلی بهتر میشه. خب اگه چنل ما ساب ندارید لطفا ساب کنید، لایک کنید و کامنت بذارید که لایکاتون نپره. خب وقتی همه تنظیماتتون رو عین من گذاشتید دیگه از نوب تبدیل به پرو میشید، خیلی بازیتون از قبل بهتر میشه. خب شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.